که انشاءالله عزیزان این سوره رو حتما شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید و بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما قرآن دوستان عزیز و ارجمند. امیدوارم هر کجا که هستید لحظه لحظه زندگیتان در عبادت الله متعال و در تعامل با کلام الله مجید زیباتر و بهتر از لحظات گذشته آن سپری گردد. در این برنامه هم در خدمت شما خوبان و سروران در امتداد بررسی سوره های پایانی کلام الله مجید درسمون رو ادامه خواهیم داد بعد از بررسی سوره مبارکه حمد و سوره های مبارکه نصر و مسد و سوره قل هو الله احد اخلاص و سوره فلق و ناس. در این برنامه ان شاء الله به یاری الله متعال به همراه شما عزیزان سوره کافرون رو و سوره کوثر رو مراجعه خواهیم کرد و تلاوتش رو خط به خط، کلمه به کلمه و بلکه حرف به حرف در این دو سوره عزیز از کلام الله مجید و مصحف شریف به همراه شما عزیزان مراجعه خواهیم نمود و هرچند که باز هم خدمت شما عرض می کنم که میدانم شما عزیزان این سوره ها رو حفظ دارید و از حفظ میخوانید و در نمازها سال هاست که میخوانید، اما تجربه تلاوت از روی مصحف تجربه متفاوتی است. برای مطمئن شدن از حسن تلاوتمون و اینکه داریم آیا ما این سوره ها رو تا به حال درست میخواندیم و یا نه نیاز هست که بنشینیم و حرف به حرف بررسی بکنیم این سوره های عظیم رو و مطمئن بشیم از تلاوتمون و مهمتر از اون بدانیم که چگونه به دیگران بیاموزانیم و یاد بدهیم این آیات عظیم رو بعد از این که خودمان یاد گرفتیم. در سوره مبارکه کافرون که با قل شروع میشه، سه تا سوره دیگه هم داشتیم که با قل شروع میشد، سوره قل والله احد، قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس، سوره اخلاص، سوره فلق و سوره ناس و این سوره چهارمی هست که با قل شروع میشه. یک سوره دیگه هم در قرآن کریم داریم که با قل شروع میشه، سوره جن هست. این 5 سوره تنها سوره هایی هستند که با کلمه قل در قرآن کریم شروع میشن و معروف هست 4 قل، اما در از 5 قل هست در قرآن کریم سوره هایی که با کلمه قل شروع میشن. سوره مبارکه کافرون رو با هم مشاهده میکنیم تصویرش رو. در ابتدای تلاوت آداب تلاوت از آداب تلاوت است که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بگیم. ما هم این گونه خواهیم کرد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل. این ضمه هست، روی هر حرفی قرار بگیره صدای او میگیره، این هم ساکن. روی هر حرفی که قرار بگیره نیاز به کمک ما قبلش داره برای حرکت. قل. فتحه بعدش حرف وقتی میاد صدای آ میگیره، وقتی که این علامت هم روش بیاد یعنی مد، یعنی باید کشیده بشه. الان فتحه با الف میشه یا و این رو قبلا هم خدمت عزیزان گفتیم وقتی که حرفی فتحه داشت بعدش حرف اومد صدای آ میگیره و این آ گرفتن دو شکل تلفظ داره. اگر اون حرفی که فتحه گرفته و بعدش الف هست از 8 حرف صاد، واد تا وا، غین و قاف و خا و را باشه پرخوانده میشه، اما اگر غیر از اونها باشه پرخوانده نمیشه. یا از اون حروف نیست پر نمیشه، نمیشه یا، میشه یه. اگر از اون حروف بود صدا میرفت بالا، اما از اون حروف نیست نمیشه یا، نه
چون مد هم داره به اندازه بسته شدن 3 انگشت در حالت عادی میکشیم. اینجا الان یا داریم و داریم. تشدید روی یا نیاز داره با آخرین حرکت ما قبل. تشدید رو این علامت تشدیده. تشدید رو همیشه چگونه میخوانیم؟ تشدید رو یک بار به همراه حرکت آخرین حرکت ما قبلش میخوانیم، فتحه، کسره و یا ضمه که است. یک بار به همراه حرکت خودش، حالا یا ضمه داره یا فتحه یا کسره. ای یو ایو یا ایو ایو ها. فتحه روی ها بعدش الف صدای آ میگیره اما پر نمیشه، میشه یا ایوها تا اینجا. الف در هنگام وصل خوانده نمیشه. این الفی که علامت صاد روش هست یعنی کلمه وصل گرفته شده، از کلمه وصل گرفته شده این صاد، یعنی در هنگام وصل ما قبلش به ما بعدش این الف خوانده نمیشه، به همین خاطر بهش میگیم الف وصل. اما اگر در ابتدای تلاوت اومد خوانده میشه و حرکت میگیره. اینجا نمیخونیمش چون نیازی بهش نداریم. این بعدش چی داریم؟ لام ساکن داریم. ساکن با آخرین حرکت ما قبلش خوانده میشه، نیاز به حرکت داره چون خودش حرکتی نداره. الف که حرکتی نداره، این الف هم حرکتی نداره. ها فتحه داره. فتحه ها رو باید بچسبونیم به لام. اینجا چی میشه؟ میشه ای یو هل. این ها چون این لام نیاز به حرکت ه داشت دیگه ها خوانده نمیشه. اینجا مستقیم این فتحه میچسبه به لام، میشه هل. یا ایوهل قل یا ایوهل. فتحه بعدش الف، کاف فتحه داره بعدش الف، صدای آ میگیره اما پر نمیشه، میشه کا، میشه که یا ایوهل کافرون. فرون ضمه بعدش واو صدای او میگیره، فرون. اما این نون چون در آخر آیه است گرچه علامت فتحه داره، این فتحه وقتی خوانده میشه که ما اینجا توقف نکنیم، بخوایم که ادامه بدیم. اما اگر توقف کردیم دیگه نون ساکن باید باشه، چون هر جا که توقف میکنیم آخرین حرف باید ساکن خوانده بشه. اگر توقف کردیم میشه چی؟ قل یا ایها الکافرون. نون هم حرکت نمیدیم، کافرون، یعنی همون جا که رسیدیم به مخرج نون صدا رو قطع میکنیم، نشه کافرون، نه کافرون. به این شکل روش وای میست، ساکن باید باشه کاملا، حرکت نکن. این آیه شد قل یا ایها الکافرون. لام فتحه داره بعدش الف، مد هم داره، صدای آ میگیره و کش هم میاد اما پر نمیشه چون از حروفی نیست که پر خوانده بشه. لا اعبدو لا اعبد ما. اینجا میم فتحه بعدش الف صدای آ اما پر نمیشه. لا اعبد ما تعبدون. باز هم روی نون حرکت می افته در هنگام وقف و ساکن میشه. لا اعبد ما تعبدون ولا انتم این نون ساکن اینجا علامت ساکنش رو شیخ عثمان طه خطاط این مصحف شریف نگذاشته، مخفی کرده. چرا؟ ما در هنگام نون ساکن هر جا که نون ساکن میبینیم باید بریم به سراغ این قانون‌های چارگانه. هر جا در قرآن کریم شما نون ساکن و یا تنوین دیدید یکی از این 4 قانون اجرا میشه و در هر درس من تکرار میکنم، چرا که مهم هست و عزیزان حفظ بکنن. بعد از نون ساکن یا تنوین که نوعی از نون ساکن است، اگر بعد از نون ساکن ما هر وقت نون ساکن دیدیم باید ببینیم بعدش چیه. یکی از این 4 قانون رو باید ببینیم کدومش اجرا میشه. اگر بعد از نون ساکن میم بود به جای نون
بعد از نون ساکن ب بود، اگر بعد از نون ساکن ب بود به جای نون میم تلفظ، میم اقلاب قاف، تبدیل شدن نون به میم. قاعده دوم، اگر بعد از نون ساکن یکی از 6 حرف یا، را، میم، لام، واو و نون بود که اگر سر هم نوشته بشه میشه یرملون، اون موقع نون ساکن تبدیل میشه به حرف بعدیش هر چی بود. اون رو بهش میگیم ادغام، دغم شدن، داخل شدن یک حرف در حرف بعد، تبدیل شدن به حرف بعد. اگر قاعده سوم بعد از نون ساکن یا تنوین 6 حرفی بود که از حلق ادا میشد، همزه و ها، عین و ها، غین و خا، اون موقع نون همون طوری که هست ادا میشه. چرا؟ چون آسونه، نیاز نیست تبدیل کنیم. دو قانون قبلش ادغام و اقلام به خاطر آسان تر شدن تبدیل میشدن، اما در همزه و ها و عین و ها و غین و خا حروف فرقی نیاز نیست، همون طوری که هست نون از مخرج خودش ادا میشه. بهش میگیم اظهار، ظاهر شدن نون. اگر این سه قاعده اجرا نشد، بعد از نون ساکن ب نیست، یرملون هم نیست و حروف فرقی هم نیست، اون موقع نون از مخرج خودش ادا نمیشه، صدا از بینی خارج میشه، مقداری هم در هنگام تلفظ صدا رو در بینی نگه میداریم، بهش میگیم اخفا، مخفی شدن. شیخ عثمان طه در مصحف عثمان طه، این نسخه‌ای که ما ازش داریم برای شما عزیزان تدریس میکنیم، جاهایی که نون ساکن اخفا میشه ساکنش رو مخفی میکنه تا نشون بده اینجا اخفا میشه. مثل این مثال، ببینیم مثال رو با هم. اینجا نون ساکنه بعدش ت آمده، نه از حروف حلقی است، نه از حروف یرملونه، نه حرف باز. نون اینجا از بینی ادا میشه. چطوری؟ الان زبان من هیچ نقشی نداره در تلفظ این، صدا از بینی میاد. مقداری هم روش نگه میداریم، توقف میکنیم، یعنی مقدار صدا رو نگه میداریم. انتم، انتم، ولا انتم، فتح بعدش الف صدای آ میگیره، پر نمیشه، نمیگیم آ، ب دونه، عبدون. ضمه هر وقت حرفی ضمه داشت بعدش واو اومد، آن ضمه صدای او میگیره. عبدون ما، مد داره باید کش بدیم، فتح بعدش الف صدای آ میگیره، میم میشه ما، پر هم نمیشه میشه م، مد هم داره باید کش بدیم، ما اعبدو. این دال آخر در هنگام توقف اگر بخوایم بایستیم میشه بود. دال در مخرج خودش اینجا ساکن باید باشه، اما در بین حروف ساکن 5 حرف قاف، تا، با، جیم، دال که اگر سر هم نوشته بشه میشه قطب، جد، اینها مقداری میلرزه در مخرج وقتی ساکن بشن. این دال اگه اینجا ساکن شد میشه اعبد، اعبد، بود، نمیگیم اعبد، اعبد، نه اعبد. ولا انتم عابدون ما اعبد، ولا انا عابد، ولا اینجا مد میشه، ولا انا، نه. اینجا الان فتحه داریم، انا. این الفی که علامت به این شکل روش هست، خیلی از عزیزان این براشون جای سواله. ما الف هایی داریم که یک علامت صفری روش هست، گرده، گرده دقیقاً. اون الف خوانده نمیشه در هیچ حالتی، چه در هنگام وقف ایستادن و چه در هنگام رفتن. در آخر حروف هست، الف یک دایره صفری روش هست. در کلماتی ما این الف رو داریم که یک دایره نیست، به شکل تخم مرغی و بیضی شکل این علامت روش، به این شکل دقت کنید که این گرد نیست، یک کمی دراز، اینجوری به شکل تخم مرغ. مثال ساده ترش، حالا این الان در هنگام این الف رو ما چیکار باید بکنیم؟ فرق این الف با اون الفی که یک صفری روش هست گرد چیه؟ اون الفی که صفر گرد روش هست هیچ وقت خوانده نمیشه، چه در هنگام تلفظ، در هنگام قرائت، چه در هنگام وقف. ولی اینکه رو همون الف هم وقف کنیم خونده نمیشه. این الف الان خود این الف در هنگام تلاوت و ادامه دادن خوانده نمیشه. چی میشه؟ لا انا عابدون، رد میشیم. اما اگر اینجا ایستادیم
نیاز نیست ما اینجا بیستیم. اما اگر به فرض اینجا کسی ایستاد، اون موقع دیگه این الف خوانده میشه. اون موقع این الف خوانده میشه. فرق این الف با اون الف در اینه. چرا این شکلش یک مقداری صفرش فرق میکنه، اینجا بیزی شکله، اون گرد، به این خاطر که نشان بده شیخ عثمان طه این الف با اون مقداری فرق میکنه. اون هیچ وقت خوانده نمیشه، اما این در هنگام وقف خوانده میشه. الان اگه ما رد بشیم این خوانده نمیشه، انگار که انا، این الف اصلا نیست. این علامت اگه نبود این چی میشد؟ میشد انا، انا. این علامت اگه نبود مثل آ، اینا میشد نا. اینجا فتح بعدش حرف میشه آ، اینجا هم فتح بعدش حرف میشد نا، میشد انا. اما وقتی این الف صفر روش هست میشه انا، این دیگه نخونده نمیشه. ولی اگر روی این کلمه وقف کردیم، یعنی من اینجا توقف کنم، مثلا میگم ولا انا، دیگه نمیاد بگم انا، بعد بگم انا. در هنگام وقف این الف خوانده میشه. ولا انا اینطور میشه، یعنی اگر من اینجا توقف بکنم اینطور خونده میشه ولا انا. اما اگه ادامه دادم ولا انا عابد، انشاءالله که عزیزان متوجه شده باشن فرق این رو با اون. این الفی که یک صفر بیض شکلی داره با اون الفی که یک صفر گرد داره، اینه که اون هیچ وقت خوانده نمیشه. اون الفی که صفر گرد داره چه در هنگام توقف چه در هنگام رفتن، اما این در هنگام اتصال تلاوت ادامه دادن خوانده نمیشه. ولی اگر روی همین الف بخوایم بایستیم خوانده میشه اون موقع. اینجا دیگه اگر ایستادیم میشه نمیشه انا، میشه انا. ولا انا عابد، تنوین بعدش میم اومده از حروف یرملونه، قاعده ادغام اجرا میشه، یعنی به جای تنوین ما میم میخونیم. دو تا ضمه با هم، دو تا کسره با هم، دو تا فتحه با هم رو میگیم تنوین. این دو تا ضمه با هم، در اصل یک دال بوده که ضمه داشته عابدو، یک نون ساکنی هم بوده که ما اون رو حذف کردیم، عابدون بوده، اون نون ساکن به جاش یک ضمه گذاشتیم، الان شد دو تا ضمه. این ضمه دوم یک نون ساکنه، بعد از نون میم اومده تبدیل میشه به میم. الان ما برای خواندن چیکار میکنیم؟ این عابدو ضمه‌ش رو میچسبونیم به میم، میم ساکن. عابدوم فتح هم داره، بعدش حرف صدای آ میگیره، ما پر هم نمیشه. عابدوم میم خودش وقتی تشدید میگیره مقداری صدا رو نگه میداریم. نون تشدید دار و میم تشدید دار در هنگام تلفظش مقداری صدا رو در بینی نگه میداریم. عابدوم ما عبد، این دال الان تبدیل شده به ت. عبد تم بوده، اصلش بوده عبد تم، دال تبدیل شده به ت به خاطر راحت تر تلفظ شدن. ما الان دال رو تلفظ نمی کنیم، میگیم عبد تم، عبد تم، چون اگه بگیم عبد تم یک مقداری سنگینه برای زبان تلفظش، عبد تم، چون اگه دال رو تلفظ کنیم باید قلقلم بشه، یک مقدار در مخرج بلرزونیم، میشه عبد تم، ما عبد تم، مقداری تلفظش سنگینه، دال کلا تلفظ نمیشه، تبدیل شده به حرف ما بعدش ت و ت تشدید گرفت. به همین خاطر ب رو ما مستقیم میچسبونیم به ت، اصلا دال رو تلفظ نمی کنیم، میگیم ما عبدتم، عبدتم، ما عبدتم. ولا انا عابد ما عبدتم، عبدتم. دقت کنید که تا اینجا دال تلفظ نمیشه، کلا تا تلفظ میشه. آیه بعدی این همون بالاست دیگه، نیاز به توضیح نداره، تکرار شده. ولا انتم عابدون ما اعبد، اعبد، دال مقداری در مخرجش می‌لرزه. لکم کاف، دقت کنید کاف ساکنه بعدش میچسبه به میم، لکم کسر بعدش یا، دی نوکم، دی نوکم. و این رو دقت کنید عزیزان از اشتباهات فاحشه که خیلی تکرار این رو روش مشکل دارن روی این تعبیر. در سوره کافرون یکی از مواردی که خیلی متاسفانه مشاهده میشه که اشتباه میکنن اینه. و لام کسره داره، بعدش هم چی هست؟ یا هست. و لی یا دوباره یا خودش فتحه داره.
و لی دین، ولی دین. دینی بوده، یا حذف بوده، به جاش کسر اومده. لکم دینکم ولی دینی، یا حذف بوده، به جاش کسر اومده. ولکم دینکم ولی دین. و لی دین، و لی دین. بعضی میگن ولی دین، بعضی اینطوری میخونن ولی دین، تشدید میدن به دال. ول لام رو ساکن میکنن، لام رو ساکن میخونن، یا رو هم میچسبونن به دال. اصلا یک تعبیر جدیدی درست میکنن بر خودشون. اصلش اینه ولیه و برای من، لکم دینکم برای شما دین شماست، ولیه و برای من دین من. اما بعضا ولی دین رو ولی دین میخونن. اینو عزیزان خیلی مشاهده میشه بین خیلی از عزیزان که اینو اشتباه میخونن این تعبیر رو. دقت کنید. لکم دینکم ولیه و لیه، لیه، لیه و این واو جداست. لیه، لیه یعنی برای من، لیه ولیه دین. لکم دینکم ولی دین، ولی دین نه ولی دین. عزیزان دقت کنید روی این تعبیر. یک بار دیگه این سوره رو با هم بخونیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل یا ایها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. این از سوره مبارکه کافرون بود که انشاءالله عزیزان این سوره رو حتما تمرین کرده باشن و دقت و یاد گرفته باشن. بریم به سراغ سوره مبارکه کوثر، سوره‌ای که کوتاه است و عزیزان حتما از حفظ دارند. روی سوره مبارکه کافرون مخصوصا روی آیه آخر عزیزان ولی و لی دین دقت بکنید. لکم دینکم ولی دین، ولی دین. اینو حتما از خودتون و از اطرافیان گوش بکنید تا انشاءالله که تعبیر همون گونه‌ای که در مصحف شریف هست ادا بشه. سوره مبارکه کوثر از سوره‌هایی است که کوتاه است. تعداد آیاتش 3 تا آیه بیشتر نیست و خیلی از عزیزان حتی اطفال هم حفظ هستن و مراجعه می‌کنیم این سوره رو با هم و آیات این سوره رو که انشاءالله عزیزان این سوره مبارکه رو هم همون گونه‌ای که در مصحف هست با دقت تلاوت بکنیم. سوره مبارکه کوثر. بسم الله الرحمن الرحیم. اینا همزه بعدش نون مشدده، بعد بچسبه به نون، تشدید داره، نیاز به همزه داره. حرکت ما قبلش این فتح هم داره، بعدش حرف صدای آ میگیره، پر هم نمیشه نون، مد هم میشه چون بعد کش بیاد، مد هم داره. نون رو هم در هنگام تلفظ در مخرجش گفتیم نون تشدید داره، مقداری صدا رو در بینی نگه می‌داریم. اینا او همزه میچسبه به این او، تای تا میچسبه به یا، نون فتحه داره بعدش حرف صدای آ میگیره اما پر نمیشه، مثل انا، نا اینجا هم نا هست. که ا تای نه که ا تای نه که. الف در هنگام وصل خوانده نمیشه. لام ساکن نیاز به آخرین حرکت ما قبل داره، فتحه کاف میچسبه به لام. کل کو باز اینجا ساکن نیاز به حرکت ما قبل داره. کو ثر ر ساکن میشه در هنگام تلفظ، در هنگام توقف ر ساکن میشه ثر.
إنا أعطيناك الكوثر فصل صل لام تشدید داره، یک بار به همراه صاد خونده میشه، یک بار به همراه کسره خودش. فصل لربک تشدید را، یک بار با تشدید با، یک بار با را خوانده میشه. رب یک بار با کسره خودش. ربک ون واو میچسبه به نون، الف خوانده نمیشه. اینجا هم ه میچسبه به را. ون حر فصل لربک ونحر. نون ساکن اینجا نون ساکن داریم، بعدش کدوم قاعده اجرا میشه؟ بعدش هی است، هی از حروف حلقی است، اظهار میشه. نون همون گونه که است از مخرج خودش ادا میشه و رد میشیم سریع. ونحر نمیگیم ونحر، نمیستیم روش، نه. ونحر ان نون یک بار با همراه ما قبلش خونده میشه، یک بار با فتحه خودش. در هنگام تلفظ نون تشدید دار هم مقداری صدا رو در بینی نگه میداریم که بهش میگیم غنه. نون تشدید دار و میم تشدید دار رو مقدار روش سوای میست. این فتحه، شین فتحه داره، بعدش الف. ش الف صدای آ میگیره اما پر نمیشه، نمیگیم شا. ش ن ا ک شانئک ان شانئک هو و الف در هنگام وصل میفته، نخونده نمیشه. لام ساکن نیاز با آخرین حرکت ما قبل واو میچسبه به لام. هو ول اب به میچسبه به الف میچسبه به اب تر. اینجا را ساکن میشه، در هنگام توقف تر میشه. ان شانئک هو الابتر. یک بار دیگه سوره از ابتدا با هم میخونیم. بسم الله الرحمن الرحیم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. این هم از سوره مبارکه کوثر بود که انشاءالله عزیزان این دو سوره عظیم رو هم، سوره مبارکه کوثر و قبل سوره مبارکه کافرون رو هم مد نظر داشته باشید برای خودتون، برای عزیزان دور و بری ها. و بسیار مهم هست که ما آنچه که میخوانیم از قرآن کریم مخصوصا در نمازها صحیح خوانده بشه و دقیق خوانده بشه. انشاءالله که ما و شما این توفیق رو داشته باشیم که از کسانی باشیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود بهترین شما کسی است که قرآن را یاد بگیرد و به دیگران یاد بدهد. فقط به خودمون فکر نکنیم که خودمون یاد بگیریم، تلاش کنیم که دیگران هم یاد بگیرن. خودمون یاد میگیریم و به دیگران هم یاد میدیم تا انشاءالله جزء بهترین این امت حساب بشیم در روز قیامت. در برنامه بعد باز هم سوره های دیگری رو در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. از سوره های کوتاه پایان کلام الله مجید حتما همراه ما باشید. الله یار و نگهدار شما. شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله. بالقرآن اهتديت في رحبه تحلو الحياة شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله.